هانتر جان سلام. به پروژه آدم ها و ریاضیات خیلی خیلی خوش آمدی. مشتاقم داستان تو بشنوم. داستان من و ارتباط من با ریاضیات از اونجا شروع شد که پدرم گفت ریاضی همه چیز است. به یه نوعی ریاضی رو کرد دنیای من، ریاضی رو کرد یک بخشی از روایت زندگی من. و وقتی که اینو گفت من فقط 7 سالم بود. خیلی خیلی بچه بودم و متوجه نبودم که دقیقاً منظورش چی هست. و وقتی که بچه هستی پدر مادرت خب خیلی برات مهمن و همه چی که اونا میگن برای تو هم مهم میشه. بعد وقتی ریاضی شد همه چیز زندگی من شروع کردم خیلی اهمیت بذارم روی ریاضیات و به هر حال پدرم گفت که ریاضیات یک دانش بنیادی هست، یک چیزی هست که همه کشورها ریاضی با زبانهای مختلف درک میشه ولی اصل قضیه یکی هست. یادم میاد که 9 سالم بود و یک مدرسه یه پروژه داده بود تو کلاس ریاضی که ما مکعب درست کنیم. مکعب رو باید با یه کاغذ مخصوصی که یه خوردم چیز بود، لیز بود، کاغذه مثل کاغذ خطاطی بود. اون کاغذه رو باید استفاده می کردیم، مکعب و اون پلنش رو روی کاغذه طراحی می کردیم، بعد می بریدیم، می چسبوندیم و یک مکعب کامل درست حسابی می بردیم مدرسه که بگیم ما پروژه رو انجام دادیم. بعد من این پروژه رو با پدرم در میون گذاشتم و پدرم گفت که به من کمک میکنه مکعب رو درست کنیم. ولی خب خیلی راهنمایی میکرد ولی میگفت که خودم خطاشو بکشم، خودم ببرمش، تمام اون کارا رو باید خودم میکردم. وقتی که خطا رو کشیدم و مکعب رو بریدم، اون خطایی که کشیده بودم فکر کنم یه خورده وقتی که بریدمش راست نبریدم اون خطا رو. مکعب رو که وقتی که آوردم گوشه هاشو به هم وصل کنم دقیقاً اون گوشه ها به هم وصل نشد و یه ذره چیز بود، به قول معروف واقعاً زاویه 90 درجه نبود و این گوشه ها یه ذره فاصله داشت با هم دیگه و بالاخره مکعب عالی نشد. پدرم خیلی ناراحت شد، گفت که این همه وقت گذاشته و منو راهنمایی کرده و من مکعبم رو نتونستم درست ببرم و مطمئنم که فردا معلم ممکنه یک چیزی بگه و من به عنوان یه بچه 9 ساله خب خیلی ناراحت بودم. فردا صبحش که منو برد مدرسه من مکعب رو گذاشتم پشت شیشه ماشین که به طرف صندوق عقب میره. پدرم گفت اونجا بهترین جاست که نیفته یه وقت که مثلا من مثلا نمیدونم دستمو بذارم روش، فشارش بدم و اینها. بعد من یادمه که پشتمو کردم به یعنی صورتمو کردم به طرف صندوق عقب که مکعب رو تمام مدت نگاه کنم، نکنه یه وقت حرکت کنه. وقتی رفتم مدرسه هم خیلی راضی بودم برای اینکه خودم درست کرده بودم مکعب رو، هم خیلی ناراحت بودم چون پدرم گفت که این زلاش دقیقاً 90 درجه نیست. ولی خب معلمم قبول نکرد مکعب رو. معلمم مکعب رو قبول نکرد و گفت که این زلا دقیقاً زاویه 90 درجه نیست و در واقع من کار درستی انجام ندادم، پروژه من درست نیست. اون تجربه خیلی روی من تاثیر گذاشت و به خصوص این که پدرم همیشه میگفت ریاضی همه چیز است
همه چیز زندگی با ریاضی تعریف میشه، اون تجربه خیلی روی من تاثیر گذاشت و باعث شد که من فکر کنم که کجای کار هست که من با ریاضی ارتباط برقرار نمی کنم و خوب نمیفهمم که کجاست. میدونین اون به قول معروف یه راز شد. در تمام طول سالهایی که من درس خوندم، پدر مادرم خیلی مهم بودن توی تجربیاتی که من داشتم و توی علاقه هایی که پیدا کردم برای زندگی حرفه‌ایم به خصوص. مادرم معلم تاریخ بود، الان بازنشسته شده و از یک خانواده بسیار فرهنگی میاد. فرهنگ، تاریخ، نگرش به گذشته خیلی براش مهمه و مهم بوده و اونو خیلی برای ما توی خانواده تشویق میکرد. پدرم از یک خانواده خیلی به قول معروف ساده تر میاد، به یه شکلی که خیلی خودساز بزرگ شد از اون نظر. و پدرم لیسانس ریاضی داره و مهندس ساختمان و معمار هست. تو ایران ما میگفتیم آرشیتکت. و آدم بسیار با استعداد، بسیار دقیق و بسیار خالصی هستش. همونجور که ریاضی جهان رو به صورت یک حالت بنیادی تصویر میکنه، پدرم هم جهان رو اونطوری تصویر میکرد. مادرم خیلی پیچیده تر. بعد این دو نفر مثل دو تا قطب مکمل هم بودن در خانواده ما که هر دو تشویق میکردن اون چیزایی که خودشون رو دوست داشتن. مادرم در سن مثلا 9 سالگی من بودم، 10 سالم بود که توجه کرد که من کار هنریم خیلی خوبه و ما یک فامیلی داشتیم که اونم آرشیتکت بود و خیلی براش بچه ها خیلی براش مهم بودن. هر دفعه می آمد خونه ما همیشه سراغ ما رو میگرفت و کارهایی که ما میکردیم، من و خواهرم میکردیم رو میگرفت. و یادم یه بار من 10 سالم بود گفت که این روزا چه کار میکنی؟ گفتم نقاشی خیلی دوست دارم. بعد گفت برو کتاب تو بیار، دفتر طراحی تو. وقتی دفتر طراحی ما آوردم گفت که پانتا تو یک هنرمندی. من خیلی شوک شدم برای اینکه من اون طراحی ها رو برای خودم میکردم. یه حس خیلی خالصانه‌ای داشت در دنیای کودکی من. و جالب اینجاست که مادرم تمام اون کتابا رو نگه داشت و من اونا رو دارم توی شهری که زندگی میکنم در شمال کالیفرنیا. اون صحبت با اون فامیلمون خیلی روی من تاثیر گذاشت و روی مادرم خیلی تاثیر گذاشت. و در سن 12 سالگی بودم که مادرم فکر کرد که موقعشه که ما مسئله هنرمون رو خیلی جدی بگیریم. حالا این توی موقعی هستش که پدرم هم میگفت مسئله علوم پایه رو باید خیلی جدی بگیریم. درست اون دوتا قطب همدیگر رو یا خنثی باید میکردن یا حرکت رو باید تشویق میکردن، اون حرکتی که ما بچه ها باید انتخاب میکردیم. و من چون بچه اول بودم انتخاب اول با من بود. قضیه اینجا شد که مادرم ما رو به یک کلاس هنری بسیار بسیار معروف در تهران ثبت نام کرد. من شروع کردم کلاسام رو خیلی جدی بگیرم و پدرم گفت که من وقتی میرم دبیرستان باید علوم پایه بخونم و دکتر بشم. و اونم من خیلی جدی گرفتم. در سن 14 سالگی تصمیم بر این شد که من علوم پایه بخونم، علوم تجربی در ایران اسمش بود.
و یکی از بهترین مدرسه های علوم تجربی تهران مادرم پیدا کرد و یکی از سخت‌ترین دوران زندگی من بود که داخل اون مدرسه بشم که بسیار بسیار چی میگن قراردادهای بسیار سختی داشت مدرسه برای بچه ها. من 15 سالگی وارد اون مدرسه شدم و ما چون از 14 سالگی 13 و 14 تدریس هنر بهمون داده میشد به صورت خیلی جدی، باعث شد که صبح من برم مدرسه علوم تجربی، بعد از ظهرها برم مدرسه هنر و این حتی 1 دقیقه دیگه توی اون به قول معروف برنامه هایی که من داشتم اصلا نمیذاش که من میخوام کار دیگه بکنم. بعد مادرم گفت که 2 روزم باید کلاس زبان انگلیسی بریم. شد تمام هفته و اونجوری که ما میدونیم ایران در واقع 6 روز هفته همه مدرسه میرن و کار میکنن و روز آخر هفته فقط 1 روزه و اون جمعه است. 6 روز هفته برنامه من اون بود. برنامه بسیار بسیار سنگینی بود و یه جورایی من شروع کردم به عنوان یک نوجوان بفهمم که فرق دنیای علوم پایه و فرق دنیای هنر چی هستش. یک تضادی داشت ولی در این حال یک تکامل بسیار زیبایی این 2 تا دنیا به هم میدادن در ذهن من و یه جورایی از هم دور نبودن. معلم من وقتی که ما باید پرسپکتیو یاد میگرفتیم همش در واقع یه جورایی علم ریاضی بود و یه جورایی اون چیزی بود که پدرم توی نقشه های معماریش تجربه میکرد. من از بچگی میدیدم پدرم این پلانا رو میکشید روی این کاغذهایی که گرید بود، اینا رو میکشید و به من نشون میداد که خونه چجوری ساخته میشه و چقدر ریاضیات توش هست و اون طراحی‌ها در واقع برای من هنر بود. یک زیبایی بصری بسیار بسیار جالبی داشت. در ذهن خودم اون تضاد یه جورایی هم با هم هماهنگی داشتن. این تجربه بسیار جالبی بود، بسیار سخت بود، بسیار بسیار باید بگم که چالش برانگیز بود در اون زمانه که من این 2 تا مدرسه رو با هم میرفتم. ولی یه کاری که کرد به من انتخاب داد. انتخابی که داد وقتی من 17 سالم بود تصمیم گرفتم که وارد مدرسه علوم پزشکی نشم و مدرسه هنر و طراحی رو انتخاب کنم. خب یک شوک بزرگی بود برای پدر مادرم چون فکر نمی‌کردن من همچین تصمیمی بگیرم. اونا می‌خواستن من داروساز بشم و من بین همه درس‌های علوم تجربی شیمی رو از همه کمتر دوست داشتم. فکر کنم به خاطر این بود که معلمش خیلی بد اخلاق بود و یه جور خیلی خاصی میگفت بیا پای تخته، پانتا کریمی بیاد پای تخته. خیلی بد اخلاق بود. من یه صدا و یک انیمیشنی از این درست کردم در واقع که معلم چجوری منو صدا میکرد و چقدر استراب تلخی به من میداد به عنوان یه دانشجو که برم پای تخته. برای همین من شیمی رو که خیلی کمتر دوست داشتم و پدر مادرم هم گفتن داروساز بشو. اصلا تو ذهن خودم این کامل نمیشد. برای همین من تصمیم گرفتم به مدرسه هنر و طراحی برم. به یک مدرسه بسیار خوب در تهران رفتم، دانشگاه الزهرا، برای 4 سال لیسانس. امتحان کنکوری که دادم توی 5000 نفر 7م شدم که وارد اون مدرسه بشم. مدرسه بسیار بسیار خوب، بسیار پرتلاشی بود برای دانشجوهاش. تمام معلمامون در آمریکا تحصیل کرده بودن، برگشته بودن ایران و به ما خیلی
روحیه جالبی میدادن که هم دنیای غرب رو داشت و هم دنیای ایران رو داشت. من وارد اون مدرسه که شدم ادامه دادم با طراحی گرافیک و فوق لیسانس هم در همون رشته، ولی در دانشگاه هنر تهران گرفتم. بعد که اومدم به انگلستان، در انگلستان وقتی که وارد کالج انگلستان شدم، معلمام یه مصاحبه داشتن، مصاحبه شخصی، و اون کارا رو نگاه میکردن که مثلا دانشجو چه به قول معروف پتانسیلی داره. اونا به من گفتن که طراحی‌های گرافیک هم کنار که خیلی جالبه، ولی کارای نقاشیمو خیلی دوست داشتن. برای اینکه در زمانی که من دانشجوی طراحی گرافیک شده بودم، من کلاس‌های طراحی رو ادامه دادم، معلمم رو عوض کردم از آقای علی فرامرزی که بسیار بسیار انسان شریف و معلم خوبی بود که در زمان نوجوانی من به من تدریس میکرد. من وارد یک کلاس دیگه شدم، خانم مینو اسعدی که بسیار فوق‌العاده بود، در دانشگاه آکادمی انگلستان درس خونده بود، برگشته بود ایران و این کلاس‌های خصوصیش بود که من واردش شدم. به من کمپوزیسیون یاد داد، به من رنگ یاد داد، به من آرامش یاد داد که چجوری در هنر باید تفکر کنی، سکوت کنی و یک آرامش درونی رو برقرار کنی که بتونی کاراتو طراحی کنی. یعنی یک چیز جالبی بود برای اینکه در نوجوانی و موقعی که مثلا بین 15 تا 18 من کلاسای آقای فرامرزی رو خیلی خیلی با قوت قلب میرفتم. یعنی ما از 13 سال و نیم شروع کرده بودیم، ولی 15 دیگه من انقدر جدی شده بودم، خیلی خیلی جدی میگرفتم اون کلاس ها رو. وارد کلاس خانم اسدی که شدم یک لول دیگه بود اون برخوردش. اون نقاشی ها که در واقع کارای پاستل گچی بود، نقاشی هن ولی نقاشی کار رنگ نیست، کار رنگ به قول معروف خیس باشه نیست. اونها رو هم من داشتم با خودم وقتی رفتم مدرسه انگلستان. معلم ها اونها رو هم دیدن و به من پیشنهاد کردن که من وارد چاپ دستی بشم. من تو ایران چاپ دستی رو کار کرده بودم به عنوان یکی از کورسایی که باید میگرفتیم، ولی در انگلستان خیلی جدی به من گفتن چاپ دستی یک کورس خیلی خوبیه، چون که بین طراحی گرافیک و نقاشی یه جورایی این دوتا دنیا رو میاره با هم. و من کلاساشو که گرفتم عاشق طراحی چاپ دستی شدم و یک به قول معروف پورتفولیویی رو درست کردم که وقتی اومدم آمریکا اونو ثبتش کردم، وارد اون پروسه شدم که برای دانشگاه‌های اینجا اقدام کنم که یک فوق لیسانس دیگری بگیرم در هنرهای تجسمی. طراحی گرافیک و نقاشی موقعیت‌های بسیار بسیار جالبی برای من آورد. انسان‌های بسیار فوق‌العاده‌ای رو من دیدم از طریق اون برخورد با دنیای هنر و اونا خیلی به من کمک کردن که من خودم رو بیابم، به قول معروف اون هویت شخصی واقعیم رو کشف کنم. ولی هنوز پشت ذهن من اون ریاضیات و علوم تجربی همینطوری داشت به قول معروف سوت میکشید. خیلی یه جورایی احساس میکردم که اون قسمت زندگیم، قسمت پدرم هیچ وقت بازیافته نشد و بهش خیلی فکر میکردم وقتی که توی دانشگاه آمریکا بودم درس میخوندم. باعث شد که منو به یک فکری بندازه. سال 2014
به این نتیجه رسیدم که باید یک بازنگری داشته باشم از تجربه‌های شخصیم و از اون تجربه‌های دوران نوجوانیم که من در ایران علوم تجربی خوندم و اینکه چرا پدرم میگفت ریاضی انقدر یک دانش بنیادی هستش. این کشش درونی برای کاوش در گذشته من و بررسی هویتم باعث شد که من بسیار علاقه پیدا کنم به نسخه‌های خطی دوران قرون وسطی در ایران. این نسخه‌های خطی بسیار بسیار مهمن برای اینکه تلفیق هنر و دانش رو بسیار زیبا جلوه میدن. تو هر صفحه ما خطاطی بسیار زیبایی داریم که اون خطاط با دست نوشته و براش مهم بوده که چجوری این لغت‌ها نوشته بشه و گفته بشه و این لغت‌ها دانش هستش. بعد این صفحه یه تیکه هایی رو داره که جدا میذاره برای اون تصویرگر که اون متن رو بخونه و تصویرش کنه. چقدر زیبا و چقدر این هماهنگی بین دانش و هنر زیبا تصویر میشه توی هر صفحه این نسخه های خطی. به انگلیسی اونا هستن دوران مدیوال به قول معروف و دوران قرون وسطا یا به انگلیسی مدیوال از قرن 7 شروع میشه تا قرن 14 آخر 14 که میرسه به قرن 15 که رنسانس هستش. بعد من شروع کردم این نسخه های خطی رو نگاه بکنم توی رشته های مختلف، نه تنها ریاضی و هندسه بلکه توی گیاهان طبی، توی انسانشناسی، توی نقش پردازی و همینطور. اصلا محصون شدم و فکر کردم که موقعشه که من یه جورایی این هویت خودم رو در میراث فرهنگی کشورم و تجربیات شخصیم پیدا کنم. پروژه‌ای که به وجود اومده ازش سال 2024 10 سالش میشه و این پروژه یک پروژه هستش که دنیای هنر و دنیای دانش رو میاره بغل هم و در واقع تفاوتی بینش نمیبینه. این روند پرسشگری من از گذشتم، از میراث فرهنگی ایران و از این کشش درونی، از این کاوش برای گذشته یه جورایی درمانگره. مثل اینه که من دارم با یک درمانگر روحی حرف میزنم که کمک میکنه که من یک رابطه‌ای با این تحقیقاتی که میکنم، با این بررسی که میکنم پیدا کنم و یک جوری موضوعات رو متمرکز کنم که نه تنها میراث فرهنگیم رو جشن میگیره بلکه تجربیات شخصی منم میاره توش. ولی اینو باید بگم که این زیبایی به قول معروف جشن گرفتن این گذشته یه جورایی هم یک نوع اعتراض هستش به زندگی شخصی من، به زندگی بسیار بسیار سختی که من به عنوان یک نوجوان در ایران داشتم و بعد از انقلاب ایران، انقلاب 1979 ایران، این زندگی که من داشتم بسیار بسیار سخت بود و این اعتراض همچنان در کارهای من هست، در حالی که اون جشن و شادی که من برای زیبایی فرهنگ ایران قائلم که وجود داره. و
2024 سال خیلی مهمیه برای من که این پروژم رو یه جوری جشن بگیرم که واقعا خوشحالم میکنه که این همه 10 سال من تحقیق کردم و تحقیقات من در کشورهای مختلف بوده، از کتابخونه بین‌المللی انگلستان تا کتابخونه چستر بیتی توی ایرلند تا کتابخونه ملک در تهران تا اون آرکایوهای آنلاین کتابخونه‌های فرانسه و خیلی خیلی دیگه از کتابخونه‌های دور دنیا که من نگاه کردم و همچنین یک رزیدنسی من گرفته بودم برای تحقیق در University of California San Francisco UCSF اینجا میگن. 1 سال من گیاهان طبی بسیار فوق‌العاده‌ای رو تحقیق کردم و تصاویرشون رو و اون صفحاتی که این گیاها در روش چاپ شده بودن در اون کتابخونه UCSF من تحقیق کردم. تمام اینا رو من دوست دارم 2024 یه جوری خیلی خوبی جشن بگیرم و یک قدردانی از به قول معروف زیبایی میراث فرهنگی ایران داشته باشم. یه سری از سیریزایی که دارم ریاضی و هندسه است و اون نسخه‌های خطی ایران رو درگیر میکنه که اولین بار چه میدونم یک مثلا ستاره 8 پر کشیده شده و اون ستاره چجوری بعدن شد کاشیکاری در این معماری زیبای ایران. بعد یک سیریز دیگه هم که همونطور که گفتم به مادرم ربط داره، تاریخ گیاهان طبی ایران هستش، گیاهان پزشکی و درمانی. و چون من در شهر شیراز به دنیا آمدم، شهر شیراز تخصصش گیاه طبیه، باغایی که داره و آدماش همه بهش علاقه دارن و بهش اعتقاد دارن. از بچگی من یه سری ترکیبات جالبی پدر بزرگ و مادر بزرگم بهم یاد میدادن، به خصوص مادر بزرگم بهم یاد میداد. اون علاقهش اصلا یه چیز عجیبی بود و بعدم مادرم یاد گرفت، مادرم یاد میداد. همه اینا باعث شد که من علاقم رو دوباره بررسی کنم و بیارمش رو. در سال 2024 یک تصمیم من گرفتم یه سری نقاشی‌هایی انجام بدم که هر دو موضوع رو میاره توی یک جا. وقتی هر دو موضوع رو میاره توی یک جا، داستان چی هست؟ اون داستان اون تجربیات شخصی من هست از بچگی و چیزهایی که یاد گرفتم و چیزهایی که الان مشاهده میکنم به عنوان یک زنی که خارج از کشورش زندگی میکنه، با یک محیط دیگه تطبیق پیدا کرده، با یک زبان دیگه زندگی میکنه، ولی اون مشاهده ها رو از کشورش و از گذشتش داره. دوران نوجوانی که توصیف می‌کردی، خب از جالب و سخت استفاده کردی، هم جالب بود هم سخت بود. خب ولی برای من یه حس تنهایی هم توش بود. یعنی من حس میکنم که در واقع دختری که به هر حال داره 2 تا مدرسه مختلف میره نمیتونه خیلی لزوما اجتماعی هم باشه. آره، حالا این نکته جالبی هستش، برای اینکه من تو اون دوران نوجوانیم داشتم به این موضوع فکر میکردم که کی هستم. من اون هنرمندم که خیلی علاقه داره یا اون کسی هستم که به علوم تجربی خیلی علاقه داره. و تجربه‌ای که من توی مدرسه زهرا بود اسمش، دبیرستان زهرا داشتم برای علوم تجربی و یادگیری، بسیار بسیار تجربه‌های سختی بودن و من از همون موقع میدونستم که واقعا هنرمندم، چون نه تنها من کلاس
نقاشی و طراحی میرفتم، پدر مادرم منو تشویق کردن که موسیقی کلاسیک غربی یاد بگیرم، گیتار. بعد معلم گیتارم خیلی واقعا تاثیرگذار بود روی رشد ذهنی من و چندین تا معلم داشتم که عوض شد، همشون فوق‌العاده بودن. با 2 تاشون خیلی در تماس هستم چون خارج از ایرانن و اون زمان جالبی بود چون من موسیقی رو یه جوری مثل ریاضی میدیدم. موسیقی خیلی انتزاعی بود در ذهن و تو باید یک تمرکز بسیار به خصوصی داشتی که بتونی اون نوت‌ها رو حس کنی و کشف کنی و بنوازی. نقاشی خیلی احساسی بود و یه جورایی اون خطت، اون نمیدونم دیگه، آکریلیکو میذاشتی روی کاغذ یا روی بوم، یه حس دیگه ای داشت. اینا همه با مدرسه علوم تجربی یک تفکر بسیار بسیار جالبی رو برای من درست کرده بود که مثل یک حباب بود که من خیلی با دنیای بیرون از اون حباب ارتباط برقرار نمی کردم. اگر یک تنهایی بود، تنهایی بسیار زیبایی بود. تنهایی نبود که من احساس کنم که سخته، این یه جوری سخته که قابل کشف نیست برای دیگران. ولی باید بگم که توی مدرسه علوم تجربی خیلی برام جالب نبودن دانشجوها. شاید فقط 1 یا 2 تا دوست داشتم. دانشجوها به نظرم خیلی خسته کننده می اومدن بعضی وقتا، چون اونا کلاس هنر نمی رفتن یا مثلا مدرسه موسیقی نمی رفتن. دنیاشونی دنیای دیگه بود. شاید 1 2 تا دوست داشتم تو اون مدرسه که با اونا فقط رفت آمد داشتم و صحبت میکردم، ولی آره تو دنیای خودم بودم خیلی. ولی تنهایی خیلی خوبی بود. اونجا بود که یاد گرفتم چجوری هنر به هدیه تنهایی بسیار زیبایی میده و با شخصیتم جور هستش. هنوزم که هنوزه 2 تا وجهه بسیار مشخص من دارم. بسیار بسیار اجتماعیم، خیلی بهم خوش میگذره، با دوستام بیرون میرم، ولی یه دفعه باید قطعش کنم و خیلی ساکت باید برم توی آتلیه‌ام و بعضی وقتا هفته ها و روزها اونجا بدون که با کسی مکالمه‌ای داشته باشم یا تماسی بگیرم. به هر حال تو مدرسه خوب رفتی و همین که در واقع حتی این نوع تنهایی که داشتی تنهایی لذت بخشی بود و ولی ضمناً هم از این استفاده کردی که زندگی سختی داشتی، به خصوص بعد از انقلاب. یعنی اون سختی این ماجرا رو من تا اون چیزی که ازت شنیدم نمیتونم در واقع در بیارم. زندگی سخت اینجوری بود که ما یک گروهی بودیم که خیلی بچه بودیم. انقلاب اتفاق افتاد، پدر مادرامون بسیار بسیار تحت تاثیر قرار گرفته بودن. یک حرکت بسیار بسیار عظیمی بود در جامعه ایران. پدر مادرها و خانواده ها یک شیفت گنده‌ای داشتن، انگار 2 تا زندگی متضاد بود، قبل از انقلاب و بعد از انقلاب. برای یک بچه بسیار بسیار کوچولو این قابل درک نیست. من متوجه نمی شدم که داره چه اتفاقی میفته، فقط متوجه این بودم که زندگی داره خیلی عجیب غریب عوض میشه. بعد پدر مادرم خیلی سرشون شلوغ بود، انقلاب شده بود، خانوما باید حجاب میذاشتن، شروع شده بود اون مسئله. بعد جنگ ایران و عراق شروع شد. پدر من لیسانس ریاضیشو در ارتش گرفته بود و چون مهندس راه ساختمان و آرشیتکت بود به جنگ فراخونده شد. باید میرفت اونجا سنگر میساخت. بعد از 1 سال که در جنگ بود و خانواده ما بسیار پرتلاطم شده بود، در جنگ زخمی شد. بسیار بسیار مجروحیت حساسی بود وقتی شد و 14 تا عمل جراحی داشت برای اینکه بتونن برش گردونن به یک
آدمی که دوباره داره واقعیه و کار میکنه و خونه زندگیشو میتونه به چرخونه. اون تایمی که پدرم زخمی شده بود و 14 تا عمل جراحی داشت حدود 5 سال طول کشید و بسیار بسیار فشار بزرگی بود روی خانواده ما. بعد من باید تصمیم گرفتم که میخواستم دکتر بشم یا میخواستم هنرمند بشم. وارد اون مدرسه شدم که علوم تجربی رو درس میداد، یکی از بهترین مدرسه ها بود. همینطوری که گفتم قراردادهای بسیار سختی داشت. صبح قبل از این که وارد مدرسه می شدیم ما رو توی صف نگه می داشتن، کیفمون رو می گشتن، لباسامون رو می گشتن، بعد نگاه می کردن زیر اون روپوش یونیفرمی که داشتیم. اگر که مثلا یه تیشرت پوشیده بودیم که عکس مایکل جکسون روش بود یا مادونا یا عکس یه خواننده دیگه، زنگ زدن پدر مادرمون بیاد ما رو ببره خونه. اینا همه فضای روحی بسیار متشنجی رو برای یک بچه جوان درست میکنه که خیلی سخته که به همین راحتی از توش در بیاد و بگه که خب حالا مدرسه است. هر روز این بود. و کلاس اولی که ما بعد از این صفحه که میگشتنمون کلاس ریاضی بود. من اصلا وقتی میرسیدم سر کلاس ریاضی اصلا مغزم کار نمی‌کرد تا مثلا نمیدونم 20 دقیقه و نیم ساعت اول اصلا نمیتونستم تمرکز کنم. و جالبه که من یک سیریزی درست کردم، یک نمایشگاه انفرادی از این تجربه فقط درست کردم توی شهر اوکلند، این شمال کالیفرنیا. اسم نمایشگاه بود سبکی ناپذیر ریاضیات، The Unbearable Lightness of Mathematics. و این بعد از اون امیل کندرا کتاب اون The Unbearable Lightness of Being، اینو من در واقع نامگذاری کردم. یک سبکی تو احساس میکردی در کلاس ریاضیات که اوکی من نشستم اینجا و دارم دانش یاد میگیرم و خیلی خوبه و اینها، ولی یک سنگینی بود که یک باری داشت که هرگز نمیتونستی از توش در بیای و اون هر روز بود. اگه مثلا میگفتن هفته یه بار شما رو میگردیم و کیفتون و اینا، هر روز صبح ما باید تو صف وای میستادیم. بعد من موسیقی کلاسیک میزدم، گیتار. دست چپم ناخونش کوتاه باید میبود، دست راستم ناخونش بلند. هر روز صبح ما این دستامونو که نشون میدادیم اینا میدیدن که یه دست من ناخونش بلنده، یه دست من ناخونش کوتاهه. بعد هر روز من باید میرفتم توی دفتر اینو توضیح میدادم که چرا یه دستم بلند دستم کوتاه. بعد اینا هم میگفتن این چجور موسیقیه که همچی چیزی درخواست میکنه. انگار که مثلا هیچ چیز قابل فهم نبود توی اون مدرسه و قراردادهایی که گذاشته بودن برای دانشجو. موقعی هم که من وارد دانشگاه شدم، خب حالا دیگه وارد دانشگاه شدی و دانشگاه خوب، مادر پدرت هم قبول کردن و تو دانشجوی طراحی هستی و به دنیای واقعی آدم ها وارد شدی. میخوای کار کنی، میخوای لذت ببری از زندگیت. گشت ارشاد بود توی ایران. گشت ارشاد همه جا بود. ما رو در واقع تحت تاثیر بسیار بسیار سختی قرار داده بود. آموزش علوم پایه خیلی خیلی توی ایران در اون زمان بعد انقلاب با سنت‌های اسلامی چیز داشت، رابطه داشت و تمام این سنت‌های اسلامی رو ما باید یاد می‌گرفتیم و به قول معروف یه جوری ارتباط برقرار می‌کردیم با اون دنیای اسلامی که بعد از انقلاب برای ما ارائه می‌شد. یه چیز جالبی که بود این که کم کم تو یه جورای علوم پایه که یک چیز جهانگیر
یک نوع گزینش انسانی هستش. یعنی علوم تجربی برای همه انسان‌ها در تمام کشورها یه چیزه: طبیعت، نگرش به طبیعت، نگرش به ریاضی، نگرش به فیزیک، نگرش به چی میگن، آسمان به قول معروف، اون دنیای زمینی و دنیای آسمانی، اون تمام اون مسائل همه جا یکیه. ستاره ها و سیاره ها همه جا یکیه، ولی ما یه جوری این رو به ما میخوروندن که اون با دنیای اسلام خیلی تلفیق داشت. برای همین من مثلا به عنوان مثال کعبه رو برای اولین بار به عنوان مکعب دیدم و کعبه مکعب واقعی نیست، یعنی زلاش یه خورده فرق داره. مکعب دقیقاً مساوی نیست همه زلاش، ولی خب همینجوری که تو عکس‌ها نگاه میکنی شکل یه مکعب مشکیه. کعبه شد مکعب من و حالا اون تجربه 9 سالگیم که مکعب خیلی 90 درجه نبود که بگذاریم، که همینجوری به قول معروف مثل یک روح توی ذهن من حرکت میکرد که تو در ریاضی خوب نیستی. و بعد من داشتم فکر میکردم توی دنیای هنر همه چی میتونه یک کمی متفاوت باشه و هنوز قابل پذیرشه، و توی دنیای علم اونجوری که به ما یاد میدادن قابل پذیرش نبود. اینها همه باعث شد یک سختی های درست کنی که قابل درک نبود اصلا برای آدم جوانی که داره تو ایران زندگی میکنه، یه چیزی دوست داره، میخواد درس بخونه، یه علاقه هایی داره، اینا همه اصلا ترکیباتش یه جورایی سخت شده بود. حالا اینو بگذاریم که من موقعی که 6 سالم بود انقلاب بود، صدای تیر ما شنیدیم از تظاهرات. بعد یه نفر اومد توی مدرسه گفت که او تظاهر کنندگان دارن میان تو مدرسه ما پناه بگیرن، تمام بچه ها برن تو حیاط، توی یه اتاقی بود گفته بودن اون اتاق اوکی هستش و اینا، بریم اون تو. من داشتم با شدت میدویدم که به اون اتاق برم، چون ما همه خیلی مشوش شدیم. من پام لیز خورد، افتادم، چشمم خورد به اون نیمکت فلزی که یه گوشه بسیار تیزی داشت، پایین چشم منو پاره کرد. و چه تجربه تلخی برای بچه 6 ساله. من نزدیک بود نابینا بشم. بعد منو بردم بیمارستان و تو بیمارستان یادمه که تمام تظاهر کنندگانی که زخمی شده بودن اونجا بودن. اصلا یک تشویش عجیبی در فضای بیمارستان بود. دختر خاله من اون موقع نرس بیمارستان نمازی بود در شیراز. اون خیلی کمک کرد که من به سرعت عمل بشم. 6 ماه طول کشید چشم من خوب بشه و هیچ خوشبختانه تأثیری نذاشت روی بینایی و روی ظاهر صورت من، ولی تأثیر درونیش و احساسیش خیلی قوی بود و 6 ماه از مدرسه من عقب افتادم. خیلی سخت بود. اینا همه چیزهای داستانهایی هستش که توی بچگی تجربه میکنی، بعداً توی دورانی که بالغ میشی باید یه جورایی، به قول آمریکایی ها میگن make sense of it، یه جورایی باید بفهمیش که چجوری تو این زندگیت درست شده و چجوری میتونی اینها رو یک گذرشی ازش داشته باشی، یک کاوشی ازش داشته باشی که آرومت میکنه و باعث میشه که بتونی زندگی تو ادامه بدی. و حالا برای من که هنرمندم، جوری که منو آروم میکنه همه این تجربات توی کارهای هنریمه، توی چیدمان ها، توی طراحی ها، همه جا هست. من در واقع تو رو از واسطه همین تصویری که پشت هستی در واقع اولین بار شناختم و پیدات کردم. برام
بیشتر یه حالت نگم فرار از ریاضیات، ولی یه جوری مثل این که در واقع یک فاصله ای بود، مثل این که در واقع تو داری یک شاید اون سختی که در موردش صحبت کردی بیشتر برای من در واقع تو این تخت سیاه با این فرمولای ریاضی بود، تا اینکه مثلا فرض کن که این فرمولا نوشته شده برای اینکه کسی چیزی ازش یاد بگیره، مثل یک پیغامی توش بود، میدونی؟ بله، پیغام اون سختی ها بود که من در مدرسه هر روز صبح باید ما رو میگشتن. معمولا کلاس اولمون ریاضی بود و وقتی من میرسیدم توی کلاس ریاضی، اون تشویش و اون اضطراب تلخ ذهن من رو فرا گرفته بود و من باید اونجا حالا خودم رو راضی میکردم که خب حالا اومدم تو کلاس نشستم و یاد بگیر دیگه، مهم نیست که چی گذشت مثلا نیم ساعت پیش. و این تخت سیاها توی اون سیریزی که درست کردم از شماره 1 شروع میشه. شماره 1 تخت سیاه 1 2 قسمته. قسمت 1ش تمام افکار مشوش منه که من با فارسی نوشتم. بعد نصفش فرمولای ریاضیه که من با دست نوشتم، مال نیوتن. دستخط نیوتن رو من خیلی دوست دارم. کتاباشو که نگاه میکنی، پرینکیپیا رو که نگاه میکنی، دستخطاش فوق‌العاده زیبا و خیلی احساساتیه دستخطا. با این جوهر نوشته و اینقدر زیبا، بعد یه ذره کج میشه توی صفحه، یه ذره راست میشه، کمپوزیشنش فوق‌العاده است. خیلی من علاقه پیدا کردم وقتی نگاه کردم به عنوان بصری، حتی مثلا ریاضی رو اینجوری چاپ کنی خیلی قشنگه بخوای اینجوری یاد بگیری، تا اینکه مثلا کتابایی که ما داشتیم، کتابای درسیمون اینقدر خسته کننده بود، صفحه هاشو سیاه‌سفید بود، عکس‌ها هیچ کدوم رنگی نبود، خیلی یه جورایی زشت بود کتابا، جذابیتی نداشت. بعد این تخت سیاه 1 اونجوری شروع میشه. تخت سیاه 2 یه سری فرمولای مال قرون وسطاست. تخت سیاه 3 همینجوری میره جلو و این تصویری که پشت سر من هست یکی از قسمت‌های اون تخت سیاه هست که من نوشتم. بعد این فرمولا وقتی برای نوجوانی که از نظر روحی خورده تکون خورده، هر روز داره به قول معروف اون تشویش رو تجربه میکنه، این فرمولا یه جورایی مثل چیز میشه، یه جورایی بی‌معنی میشه. همینجوری معلم مینویسه رو تخته، بعد هی پاکش میکنه، مینویسه پاکش میکنه. ما میگفتیم X, Y, اون فرمولا رو که مینوشتن به توان 2 به توان این، همش به نظر میومد بعضی وقتا که اصلا معنی نمیده، داریم راجع به چی حرف میزنیم، دنیای بیرون، دنیای دانش، دنیای شخصی، اینا همه اینقدر با هم تضاد داشت. برای همین تخت سیاها خیلی واضحه. از شماره 1 گچ سفید روی کاغذ سیاه خیلی واضح اون فرمول نیوتن رو من نوشتم و ذهنیت خودم راجع به ریاضی به فارسی. بعد شماره 2، شماره 3 تا شماره 10 که میره مثل یک ابر میشه که فقط پاک شده و اون یکی به یه رفرنسش به اینه که معلم هی پاک میکرد، بعد صبح که شروع میکردیم تا مثلا 2 ساعت بعد که کلاس تموم میشد تخته مثل ابر بود. نمیدونم این پاک‌کن‌ها اینقدر خوب نبود. یه بچه همیشه موظف بود که تخته رو بین 2 تا کلاس تمیز کنه. نمیدونم آب میزنن یه کاری میکردن دوباره تخته سیاه میشد. بعد این معلم انقدر اینو هی پاک میکرد این فرمولا رو مثل ابر میشد و من این رو به عنوان هنری و به عنوان بصری خیلی دوست داشتم. وقتی اتفاق میافتاد خیلی زیبا بود اون سفید روی سیاه. برای همین نمایشگاه اونطوری تموم میشه، میرسه به یه ابری که اصلا قابل
گزینش و قابل تدوین و قابل بررسی نیست دیگه. و اون در واقع یک سمبولی از ذهنیت مشوش من به عنوان یک نوجوان. بعد این نمایشگاه یه قسمت دیگه داشت که من رو دیوار برعکسش رو اجرا کردم. دیوار سفیده، با زغال سیاه روی دیوار نوشتم و تمام هندسه است، فرمولای ریاضی نیست، هندسه است. و اون تصاویر هندسی، مثلث و مربع و زاویه قائمه و همه اینا یه جورایی حرکت‌های خیلی احساسی دارن و هیچ کدوم معنی واقعی نمیدن، ولی در این حال میفهمی که اینا هندسن دارن یه چیزی میگن. و اسم اون چیدمان دیوار روبرو رو من گذاشتم دفتر یادداشت ریاضی، My Math Note، که یه جورای هنریه در واقع و احساسات من رو راجع به ریاضیات و جوری که من میخواستم ریاضیات تدریس بشه رو میگه. بعد وسط نمایشگاه هم تمام اون اجزا و المان‌های عنصرایی گذاشتم که صبح تو صفای میسادیم از تو کیفمون در می آوردن و ضبط میکردن. کفش ورزشی سفید، نوار کاست، وسایل آرایش، یه تیشرتی من دارم از دوران 16 سالگیم، اون تیشرتم توی اون باکسه بود که جلوی وسط این نمایشگاه گذاشته بودم توی اون باکسه. آره این نمایشگاهه که شما دیدین که تمام عکسش هم روی وبسایت هم هست، در واقع یک توضیح فرار از ریاضیه، نه فراری که شخصا من تصمیم گرفتم، فراری که مشکلات و فشار زندگی در اون زمان درست کرده بود. این سوالم واقعا یه کمی به اون تصویر ذهنی که داری برمیگرده. خب و خیلی شاید عجیب باشه پرسیدن این سوال از یه نفر که نقاشه و هنرمنده، اینکه واقعا تو این تصاویر رو تو ذهنت داری یا اینکه در واقع اونا رو خارج از ذهنت، یعنی اون چیزی که تو چون تو ریاضی خیلی اتفاق میفته، بعضی آدما مثلا میگن من یه تصویر ذهنی دارم، بعضیا نفر هر چی که رو کاغذه، در واقع این تبادل بین این دوتا برای تو چجوری اتفاق میفته؟ نمیدونم، یه جوری سوال سختیه، به خاطر اینکه وقتی هنرمند میشی تمام این تبادلات ذهنی و بصری و انتزاعی و واقعی باهات یکی میشه. بعضی مدتی انقدر باهات یکی میشه که اصلا نمیدونی که چطور اتفاق میفته. و کاملا من با شما موافقم که روند فکری یک دانشمند و روند فکری یک هنرمند تشابهات زیادی دارن. یک هنرمند تصویر میکنه یک چیزی رو در ذهنش، یک لحظه‌ای زیبایی وجود داره که اتفاق میفته، حالا به هر دلیلی، و همون برای یک دانشمند اتفاق میفته، برای اینکه هر دو دارن یک چیزی که مورد علاقهشون هست و بررسی میکنن. اون کاوش و اون بررسی و اون جستجو در هر انسانی متفاوته و در هر لولی که یک هنرمند یا یک دانشمند پیشرفت میکنه در مورد کار و موضوع مورد علاقهش متفاوت میشه. از اون نظر من الان یه خورده دیگه پس اون راه و روش هستم. دقیقا نمیدونم که چطوری این اتفاق میفته، ولی برای اینکه یک مثال بزنم اینجا که یک مثالی هست که ممکنه یه ذره این مسئله رو بشکافه، دوست دارم راجع به کارم صحبت کنم. یک کاری درست کردم توی سیریز هندسه
که برمیگرده به اون تجربه شخصی 9 سالگیم که مکعب 90 درجه نبود. این سیریزه توی کار هنریم اسمش هست مکعب هندسی نیست. و این اتفاق موقع افتاد که من توی یک رزیدنسی هنرمندانه بودم. رزیدنسی هم به فارسی یعنی یک جوری خودتو جاینشین میکنی توی یه موقعیت متفاوت توی یک مکان دیگه. حالا اون مکان یه جای دور از خونته یا کتابخونه است یا موزه است یا خیلی ساده میتونه یه خونه‌ای باشه و تو دور از خونتی و اونجا بهت یه نوع تفکر و تمرکز متفاوت میده. این جایگزینی و این رزیدنسی برای من در سال 2022 در موزه مسموک‌های آمریکا اتفاق افتاد که توی شهر نورث ادمز نزدیک بوستون هستش و نزدیک نیویورک. وقتی اونجا بودم چون موزه هستش، روز اول و دوم من رفتم موزه رو نگاه کردم و کارهای هندسی یک هنرمند بسیار معروف آمریکایی سال لویت اونجا بود که تمام فقط با کار هندسه هست و رنگ و سیاه‌سفید. همچنین وقتی من جلوی کارهاش ایستاده بودم ستاره‌های 8 پر داشت، ستاره 5 پر داشت، تمام اون چیزایی که ما توی هندسه ایرانم داریم جزء این کارهای دیواریش بود، نقاشی‌های دیواریش. و این نقاشی‌ها بسیار بزرگه سایزش. وقتی من اونجا بودم با یکی از نقاشی‌های دیواریش مواجه شدم که مکعب کشیده بود. بعد این مکعب‌ها هیچ کدوم 90 درجه نبودن، همشون زاویه‌هاش عجیب غریب بود و بسیار بسیار تغییر داده بود اون ضلعای مکعب. اون لحظه بود که اون خاطره 9 سالگی من به ذهنم اومد. حالا اون سالی که شما پرسیدین چطوری این فضا ایجاد میشه، برای من به عنوان مثال تو اون لحظه ایجاد شد. من تصمیم گرفتم که دوباره برگردم به روی مکعب تمرکز کنم و یک سری کار انجام بدم روش. بعد کاری که کردم رفتم بیرون از گالری های موزه، توی حیاتش یه سری خطای مربع کشیده شده بود روی زمین. من یه مکعب درست کردم با دست، خیلی بد نبود، تقریبا زاویه 90 درجه داشت ولی خیلی عالی هم نبود. این مکعب رو من درست کردم با فوم. بعد از خودم فیلم برداری کردم و فیلم برداری فقط پامو نشون میده. بعد من با مکعب داخل اون مربع بازی میکنم، همینطوری مثل گربه ها که با اسباب بازی هاشون بازی میکنن. شروع کردم مکعب و باش بازی کردن، دورش میچرخم باش، یه ذره اینجوری مکعب رو یه خورده مثلا حرکت میدم با نوک پام. بعد این فیلم به یه جایی میرسه که من شروع میکنم مکعب و لگد بهش میزنم و لحظه آخر مکعب از هم میپاشه و وسط اون مربع خراب میشه. این دور شدن از هندسه برمیگرده به اون اعتراضی که من داشتم چرا در 9 سالگی مکعب من قابل قبول نبود، با اینکه اشتباهی که توش بود واقعا کوچیک بود، اشتباه خیلی بزرگی نبود. بعد این فضا ایجاد شد در اون زمان موقعی که من توی مسموکا بودم و این فیلم رو من درست کردم. بعد وقتی آمدم توی آتلیه‌ام توی خونه یه سری کارهای دیگه کردم که جیومتری رو میشکونه، این هندسه رو میشکونه، تمام فضای گرید رو میشکونه. اون گرید که اصل هندسه است. شما یک فضای شبکه‌ای درست میکنی روی کاغذ که بهت کمک میکنه که این شکل‌های هندسی رو کاملا درست بکشی.
یه ورش با اون یکی ورش فرق نداره، ارتفاعش درسته، عرضش درسته. اون گرید یا فضای شبکه‌ای که یه ریاضیدان یا یک هنرمند روی کاغذ میکشه یک فضای بسیار دقیقی هست. اون کادری که ما درست میکنیم روی کاغذ خیلی دقیقه. بعد به عنوان هنرمند وقتی اون کادر رو میشکنی، اون شبکه ها رو خراب میکنی، یه جور فرار از هندسه است و یه جور فرار از اون اصل ریاضیات که بر اساس اون تمام این نظم هستش. اون نظم رو من شکوندم، توی یه سری کار درست کردم که شکل‌های هندسی که از کاشیکاری‌های ایران میاد و این کاشیکاری‌ها همه مساویه، زل 1 و 2 و بالا و پایین و چپ و راست، و اون زل‌ها رو که میشکنی، اون نظم شبکه‌ای که این زل‌ها روش قرار میگیرن رو میشکنی، یک نوع دورگری از ریاضیات و فضای تجسمی هندسه است که من در اون فضا قرار گرفتم. یعنی باید این کارو میکردم، یه جوری انگار که نمیشه نکنی، انجامش دادم و اون خودش یه سیریزی شد که همونطور که گفتم اسمش هست مکعب هندسی نیست. برای اینکه من دارم تمام این تجربیات شخصیم رو توی این فضا تعریف میکنم، فضای بصری، و همش هم از نظم میاد و نظم رو من میشکنم. و شاید این یه جورایی جواب سوالتون رو بده که هنرمند و خود دانشمند همیشه باید خودت رو در اون موقعیت قرار بدی که اون فضای ذهنی ایجاد بشه. این توضیحی که دادی که چیزی که برام خیلی کنجکاوی ایجاد کرد این بود که تو مثلا وقتی که ریاضی انجام میدی یهو یه لحظه های آهایی داری، خب ولی توصیفی که تو دادی مثل اینکه چیزی برای تو چیزی به عنوان لحظه آها وجود نداره، مثل اینکه در واقع یک پیوستگی از این آها وجود داره که اصلا مثل اینکه تو داری مثل همون مثالی که زدی که تو مربعی و مکعب، اصلا تک تک اون لحظه ها یک لحظه آهایی بود برای من. در واقع اینطوری نیست که تو بگی آها این مثلا این ایده رو دارم، یا نمیدونم دارم درست میفهمم؟ یعنی احساس نه درست میفهمین. اون لحظه آها، اون لحظه شگفت‌انگیز، اون جرقه، همون لحظه‌ایه که خودم رو تو اون فضا قرار میدم و اون ایده به ذهنم میرسه. ولی جالبیش اینجاست که بعضی وقتا دقیقا نمیدونم که چرا اون جرقه ایجاد شده، اون لحظه آها ایجاد شده و من باید بهش توجه کنم. فقط میدونم که باید بهش توجه کرد و زیاد بررسیش نمی کنم بعضی وقتا تو اون لحظه. بعدن که انجام میدم و بعدن که نگاه میکنم به روند کاوشگری اون لحظات، یه دفعه داستانه میاد بیرون، یه دفعه اون ایدهه که اون لحظه جرقه خورده که من مطمئن نبودم چرا، ولی اطمینان دارم که باید انجامش بدم. تنها چیزی که هست اینه که اطمینان شخصیه که انجامش بده، مهم نیست. بعدم میتونی بندازی دور، بعدم میتونی روش دوباره رنگ کنی، بعدم میتونی فیلم رو تدوینش کنی، تغییرش بدی، ولی انجامش بده. اونو اطمینان دارم و انجامش که میدم بعضی وقتا مشخص نیست، مثلا 3 ماه بعد، بعضی وقتا 6 ماه بعد میفهمم چرا. یه ذره کارمو سخت میکنه، ولی چون که هنرمند به اون فضای انتزاعی باید توجه نشون بده و اون فضای روحی و روانی و ذهنیش مهم هست، چاره‌ای نیست. باید یه خورده خودتو بذاری توی این موقعیت که یه ذره سخته، حالا انجام بده، بعدن میفهمی چرا، بعدن میاد بیرون، بعدن خودش رو تصویر میکنه، خودش رو توجیه میکنه. خیلی از کارهایی که من انجام میدم در مورد ریاضی اصلا چی میگن،
علاقه درست نیست، یه نوع محسونگری. محسون خیلی لغت خوبیه. در واقع محسون بودن من با ریاضی نیست. کارهایی که من انجام میدم با ریاضی در واقع یه جور کندوکاوه، یه جور کنجکاویه و یه جور بررسی ریاضی از یک دیدگاه دیگه و از دیدگاه هنری. اصلا هم برام مهم نیست که ریاضیدان ها چی فکر میکنن کار منو میبینن، چون وقتی فرمولا رو میبینم، مثلا این کاری که پشت سرمه، چندین تا ریاضیدان یا دانشمندا توی آمریکا کار منو دیدن، میگن که این فرمولا معنی نمیده. گفتم معلومه معنی نمیده، برای اینکه معنی نمیده در ذهن من اصلا برام مهم نیست ریاضی. برام مهمه که داستان ریاضی از دیدگاه هنر و از دیدگاه یک تجربه شخصی یک انسانی که تجربهش کرده گفته بشه. و چرا اصلا باید مهم باشه؟ شما از زیبایی بصری ریاضی لذت نمیبری؟ نگاه کن به این فرمولا چقدر قشنگن، چقدر اون آلفا، بتا، نمیدونم تانژانت، اون تصاویری که از شماره ها چجوری بغل هم قرار میگیرن، بعد یه جوری معنی پیدا میکنن، بعد من معنیه رو ازش میگیرم برای اینکه زیبایی بصریش برام مهمتره. آره، برای من ریاضی آها مومنت نداره، برای اینکه من اصلا رابطه خوبی با ریاضی ندارم، هرگز نداشتم. اونجوری که پدرم گفت ریاضی همه چیز است، یه دنیایی رو برای من اختراع کرد که دنیای بسیار سختی بود، برای اینکه ریاضی انقدر انتزاعی بود به دنیای واقعی اصلا ربط پیدا نمی‌کرد. موقعی که مثلا میرفتی توی فروشگاه می‌خواستی یه چیزی بخری، برای که سرت کلاه نره می‌خواستی سری ضرب و تقسیم کنی که داره درست میگه بهت یا نه. ریاضی تو زندگی روزمره کارکردش خیلی جالب بود از اون نظر و کاملا من میفهمیدم چرا پدرم میگفت که یک علم بنیادیه و باید یاد بگیری. برای هر انسانی باید اینا رو بدونه. ما بحث توش نیست، ولی خیلی بیسیک بود برای من که بخوام فقط ریاضی رو اونجوری حس کنم. برای همین من همیشه دنبال یه چیزی بودم که ریاضی چی هست، چرا اینقدر بنیادیه توی دانش. این قسمتش رو من همیشه دنبال یه فضای عجیب غریب بودم برای ریاضی و چون ریاضیدان نبودم اون فضا هرگز تو ذهنم ایجاد نمیشد. خیلی طبیعیه که نشه چون من ریاضیدان نبودم. برای همین من دنبال اون لحظه‌ای بودم که چجوری میشه این فضای عجیب غریب جالب خلاق رو که پدرم میگفت وجود داره تو ریاضی درست کنم و اون با دور کردن ریاضی از خودم اون فضا ایجاد میشه و اینقدر جرقه جالبی میزنه توی ذهن من که چجوری من میتونم ریاضی رو رد کنم، چجوری من میتونم از ریاضی دور بشم، چقدر این فاصله مهمه. هرچی فاصله بیشتر میشه اون فضا خلاقتر میشه، اون فضا جالبتر میشه، ریاضی برای من آها میشه. این که اون چون تو از این واژه در واقع قسمت پدر استفاده کردی، من از همین استفاده من از این واژه قسمت پدر استفاده. اصلا این که در واقع اون لحظه‌ای که برگشتی دوباره گفتی که در واقع اون قسمت پدر رو به شکمی بیشتر توجه کنم، اون خلأ رو پر کنم، این واقعا چقدر برای خودت بود، چقدر برای پدرت بود، به این معنی که در واقع اون سوال خیلی خوبیه، به خاطر اینکه پدرم همیشه نقش خیلی مهمی داشت توی زندگی من. خیلی بهش نزدیک بودم از نظر روحی، حتی جسمی خیلی شبیهیم. یه چیزایی که دوست داریم خیلی شبیه و فضای ذهنیمون خیلی شبیه هست. برای همین همیشه فکر میکردم که من از مادرم دارم قدردانی میکنم، تاریخ علم رو دارم دوباره توی هنرم بررسی میکنم، گیاهان طبی اینا. بعد
پدرم هم اونقدر مهم بوده و من خودم خیلی علاقه دارم به اون فضای ذهنی پدرم، ولی هرگز نتونستم اون رو یه جوری رویدادش رو در زندگی هنریم بیارم که واقعا چی میگن اون ارتباط منو با پدرم رو جشن میگیره. دلیل این که تصمیم گرفتم که بیارمش که خب خیلی واقعا این بودش که پدرم رو و اون چیزایی که به من یاد داده دوباره برگردونم به کار هنری. ولی وقتی که داشتم انجام میدادم، راستشو بخواین، چون اولش که شروع کردم مطمئن نبودم که چجوری این راه پیش میره و من چقدر میتونم باهاش بمونم. بیشترش به خاطر خودم بود. یه حسی داشتم که این بالاخره باید این طلسم شکسته بشه و من دوباره برگردم به ریاضی و یه جوری این ریاضی رو بیارم توی زندگی شخصیم، برای اینکه هنر یه جوری زندگی شخصیه دیگه. نمیتونی بکنی من تو آتلیه‌ام بعد میام سر میز غذا میشینم، 2 تا آدم مختلفیم. در واقع به زندگی شخصی و هنریم که هر دوش یکیه بیارم. ولی بعد که سالها گذشت و من شروع کردم ریاضیه رو دوباره بهش نگاه کنم و اینا و جذابیت خاص و جرقه جادویی خاصی برای من درست کرد، تو همین جون گذشته، ماه جون در کانادا من پدرم رو دیدم بعد از چندین سال، برای اینکه به خاطر مسائل کووید و اینها نتونسته بودیم با هم دیگر رو درست حسابی ببینیم. یک دیدار خیلی خوبی داشتیم در کانادا و یک روزی من ازش خواستم که خونه بمونیم. کامپیوترم هم برده بودم، کامپیوترم باز کردم، وبسایتم رو نشون دادم و گفتم میخوام داستان این که چجوری ریاضی به زندگی من برگشت رو برای تو بگم و میخوام ازت قدردانی کنم که اون جنبه زندگی من رو بهش پر و بال دادی. به قول معروف اون تخم گیاه هست، میگن میذاری اولش بعدن رشد میکنه. سالها طول کشید که چجوری فکر کنم اون رشد میکنه، ولی الان رشد کرده و من خیلی ازش راضیم و داستان اینه و اینو به خاطر تو دارم انجام میدم. و پدرم گریه کرد و خیلی براش جذاب بود. در این سوالات تو آخر سر میپرسم، برای که میدونم که اون وقت اگر بپرسم اصلا کلا دیگه بعدش نمیتونم ادامه بدم.